سلام، خوش اومدی. من مریم، اینجا DNA. امروز با یه تمرین برای باز کردن 180 اومدم پیشت. پس اگر دوست داری که انعطافت زیاد شه این تمرین رو از دست نده. برای حرکت اول توی حالت قورباغه قرار میگیریم. به این توجه داشته باش که حتما پاهات یعنی رون پاهات و لگنت تقریبا توی یه خط باشه و خیلی جلوتر و یا عقبتر نباشی. کمرتو گود نکن، سعی کن شکمتو منقبض نگه داری و توی این حالت حداقل 40 ثانیه مکس داشته باشیم. بعد از 40 ثانیه مکست شروع کن به سمت عقب ضربه های کوچیک زدن. باز سعی کن کمرتو گود نکنی و در حد توانت رو به عقب ضربه بزنی. اگر ایستادن توی این حالت بعد راحت تر شد، سعی کن یک کوچولو زانوات از هم دورتر کنی و به زمین نزدیک تر بشی. خب حالا برای حرکت بعدی میخوایم همون حرکت رو به صورت تک پا اجرا کنیم. یعنی قورباغه‌مون رو به صورت تک پا بریم. باید یکی از پات همون شکل خم بمونه، یعنی داخل رونت و داخل ساق پات روی زمین باشه و پای دیگه در راستای لگن. حواست باشه که توی راستای لگنت باید صاف بشه. سعی کن زانواتو صاف نگه داری و تا حد امکان بیای پایین. حتی میتونی روی کف دستات وایسی و بعد از یه مدت تمرین ساعداتو روی زمین بذاری. حالا همین حرکت رو برای سمت دیگه هم اجرا میکنی. وقتی روی این حرکت حدود حداقل 40 ثانیه مکس کردی، سعی کن پاتو کم کم به سمت بغل هل بدی و ببری کنارتر تا به زمین نزدیکتر بشی. یادت نره که کمرتو گود نکنی. برای حرکت بعدی نیازه که یه ذره زیر زانوت متتو ضخیم‌تر بذاری. بخاطر همین من میام متمو تا میکنم. میتونی یه حوله پارچم بذاری. پات خمه. دوباره مثل حالت قبل پای دیگه‌مون توی راستای لگن میره بغل و این بار سعی میکنم آسانمو به سمت عقب هل بدم و خیلی آروم و کوچیک بشینم. اینی که تا کجا بیام پایین کاملا به توانایی خودت بستگی داره. این کارو برای هر طرف برای چند تا ست 10 الی 20 تا تکرار سعی کن انجامش بدی. حرکت بعدی لازمه که پاتو خم کنی. اینی که دوتا پا چقدر با هم فاصله داشته باشه کاملا به توانایی و انعطاف خودت بستگی داره. به سمت وسط ضربه میزنی و این کار رو برای 10 الی 20 تا تکرار برای هر دو طرف تکرار میکنی.
حرکت بعدی لازمه که بشینیم و پاهامون رو صاف بذاریم رو برم. سعی کن توی این حالت زانواتو خم نکنی و تا حد امکان زانوات صاف باشه. قراره با پشت صاف، نه پشتی که گرده، به سمت جلو ضربه بزنی. تا کجا میری پایین؟ تا جایی که انعطافت و بدنت بهت اجازه میده و سعی میکنی که پشتت رو صاف نگه داری. حالا بعد از چند تا ضربه برو جلو، دست تا هر جایی که میرسه اونجا رو بگیر، ساق پاد، مچ پاد، کف پاد فرق نداره. توی همونجا با خم کردن آرنج دوباره شروع کن به ضربه زدن. حالا دستاتو میکشی بالا و تا جایی که میتونی دورشون. هر جایی از بدنتو که تونستی بگیر. اگر دستات رسید به کف پات، یه بار انگشتاتو بکش سمت صورتت و یه بار با انگشتات پشتتو بکش به سمت جلو. برای حرکت بعدی پاهاتو از همدیگه فاصله بده و داخل پاهاتو به سمت زمین خم کن. این کار رو برای هر دو طرف تکرار کن. بعد از چند تا تکرار این بار بچرخ به روی یکی از پاها و سعی کن که زانوی موافق رو بلند کن. همین کار رو برای سمت دیگه هم تکرار کن. میخوایم با پاهای باز به سمت جلو ضربه بزنیم. پاهاتو در حد توانت، نه خیلی باز و نه خیلی جمع بذار و سعی کن با پشت صاف دوباره به سمت جلو ضربه بزن. اینی که تا کجا بیای پایین کاملا به توانایی خودت بستگی داره. حالا دستاتو به سمت جلو بکش و با پشتی صاف توی همین حالت 5 ثانیه مکس داشته باش. اگر بتونی 30 الی 40 ثانیه حداقل روی این پوزیشن بمونی خیلی بهت کمک میکنه توی باز شدن 180. حالا کم کم به سمت یکی از پاهات شروع به حرکت میکنی. بعد از اینکه رسیدی به پا سعی کن دوباره با پشت صاف به سمت اون پا بدنت رو نزدیک کنی. همین کار رو دوباره برای سمت بعد هم تکرار میکنی. ولی این بار وقتی رسیدی وسط و مکس کردی سعی کن بیای پایین تر و خودت رو بیشتر به سمت جلو بکشی. حالا بلند شو وایسا و سعی کن که پاهاتو باز کن. بعد امکان بیا پایین، دستاتو برسون به زمین. حواست به این باشه که وقتی دستاتو روی زمین میذاری لگنت به سمت جلو حرکت نکنه و لگن و پاهات توی یک خط باشه. بعد امکان بیا پایین و شروع کن توی اون نقطه ضربه زدن. البته میتونی قبلش مکس داشته باشی برای 30 تا 40 ثانیه و بعد ضربه بزنی. بعد از اینی که برات آسون تر شد میتونی بیای پایین تر و ساعداتو بذاری روی زمین. بعد از اینی که برای یه مدتی این تمرین رو تکرار کردی و به زمین به اندازه کافی نزدیک شدی میتونی روی 180 بشینی. وقتی نشستی هم دوباره میتونی با ضربه های کوچیک خودت رو به زمین نزدیکتر و 180 رو کامل تر بکنی و اگه بتونی سینت رو به زمین بچسبونی که دیگه عالیه.